دیگانی چوکی درو که مایه اینویج مایه کته اکسیدنت کردم زغادی چوک مایه کست ریکارد میموریش کست ده یادیم بایه یعنی یک دنه خوب هتله ده یک مشهور هتل منی شهر از ما دیگه کته هتل اینیه بس اونش کست ما یک کته خوب ماکم تکر کردم گاڑی چیزا کست کراس اونو گاڑی بلو کستاده گاڑی کست او طرف شستاده بود ما از اینجا تیر میشدم میخواستم کراس استریت برم لیت شد ولیم سویگا تیز گاڑی کی صبر ازغر آن استریت لایت کی گرین شد ریڈ بود از ما مطلب یلو بود دیگه ما که ریشتم او دیگه گرین شد دی گاڑی والا رش کرد از اینجا اون منجی رسید ما از غول رود کستش زدم اون بله چیزا رفت ده بله واکوی اون منجی کسته خود دیگه قدرت مطلب بچاو شد جان ما دیگه لیکن کٹا حادثه بود کموری این یک دن ازی پولای ازمو که بله ازی سڑک دیگه گاڑی نموره چر که مطلب برای کونا گاڑیا جور شدت این امروز طوفانه دیگه اینجا یک دریاه سسکوانا لیکن اینج کست دو دریا میکس میشه ایش شما رو طرف شو بوله این خودی دریاه اون پول دیگر که میگن از منیزو یک آو دیگه که ما او چینینگوه تا دزی کست اردوش میکس میشه و زور کانفلوئنس میگه دیگه یک از منی شهر از مو یک از جای دیدنی اونمی اردوی است آن مایی داره دیگه آن این میست روگم است نه او فول روگ شد از نواه ناو راست میگه او که روان بود بز چیزن خاک بالشت این چیز بله زمین خورده خاک بالشت آن او کی کم میشه بخوان حشرات هم زیاد میشه اینجا آن از روگ اینسکت ناو رفتن هم روان مو بده بس اون یک از کٹا بلڈنگ آ دیگه من یزی شهر قصد کلو کلتا بلڈنگ نیه دیگه خالی اینمی که یخیا چیزا میشه دیگه یعنی اینجا کم ریزر جزیره جور میشه مطلب آو شیلوه لیکن بعضم اینجا کافی دیپ هسته امروز طوفان آمدد لیکن آو بال نبرده دو قصد کلو بارش کردم دیگه باید کست فول کلو برف ده که چیزا کنه بیلا پور کنه دیگه دریا را لیکن یخیا دیگه اینوی دریا نه صرف فور میشه بلکه گسیش یخم میزنه او تیمایی که فول شدید میشه شاید جنوری یخم میزنه بخالون